ورزشکاری یا دنبال اینی که وعده غذایی سالم با کالری مناسب بخوری یا حتی اگه کارمندی اصلا وقت نداری غذا درست کنی، میخوای توی یه روز کارو در بیاری واسه کل هفتت، این ویدیو واسه توه. حتما تا آخر ببینش. سلام، خیلی خوش اومدین. آتی هستم، برگشتم بعد از مدت ها و امروز قراره توی 1 ساعت، شاید کمتر از 1 ساعت، 3 تا غذای سالم درست کنیم برای کل هفتمون. پس با من همراه باشین. اولین چیزی که من در نظر گرفتم یه عدسیه، ولی عدسی به سبک سالم. یعنی چی سبک سالم؟ یعنی اینکه ما اصلا امروز قرار نیست نه روغنی استفاده کنیم نه به اون صورت مواد افزودنی. یه دونه پیاز نیاز داریم که این پیازه رو باید خیلی ریز خوردش کنیم چون که زیاد تو چش نباشه، ولی اگر شما با پیاز مشکلی ندارید میتونید خیلی هم ریزش نکنید. پیازا رو همینطوری من میریزم تو قابلمه. حالا میریم ما سیب زمینیمون رو خورد کنیم. ببین مقدار سیب زمینی که من در نظر گرفتم 200 گرم سیب زمینیه. سیب زمینی رو باز بسته به سلیقه خودتون باید خورد کنید. من میخوام خیلی نگینی و یکم کوچولو، ولی حتما دوست دارم بیاد زیر دندون. این چند وقت گذشته واسه هیچ کدوم از ما سبک زندگیامون سالم نبود، چون تقریبا همه ایرانی ها توی یه استرس شدیدی داشتن زندگی میکردن. واسه همین منم از این قاعده مستثنا نبودم و واقعا سبک زندگیم رفته بود به سمت خطرناکی، یه عالمه ریزه‌خواری و چیزای بد میخوردم. واسه همین من دیگه تصمیم گرفتم برای یه مدت غذاهای سالم بخورم و یه عالمه رسیپی های جدید درست کردم واسه کل هفته. واسه همین میتونم کل هفته‌مو قشنگ برنامه‌ریزی کنم، غذاهای سالم و خوب و آخر هفته رو درست میکنم، کل هفته‌ام غذا رو دارم. این عدسیه یکی از اون قوت قالبایی شده که تقریبا هر هفته من میخورمش، با اینکه هیچ روغن و مواد افزودنی نداره ولی خیلی سالم و خیلی مقویه. برای 200 گرم سیب زمینی من 200 گرم عدسم از قبل خیس کردم، اونم بهش اضافه میکنم. ببین این مقدار عدسی که دارم درست میکنم برای 3 وعدم کافیه قشنگ و هر وعده زیر 300 کالری داره و باعث میشه که هم فیبر خوبی دریافت کنم، پروتئینش هم بد نیستش و مهمتر از همش روغنی نداره. ادویه‌ای که میریزم 1 کم زردچوبه است، گلپره که خیلی مهمه، فلفل سیاه هم که همیشه میزنم بهش من. حالا شما اگه تند نمیخورید میتونید نذارید، ولی فلفل سیاه اونقدر تند نمیکنه، بیشتر مزه داره. نمک هم ریختم. خب نمک رو یکم زیاد بریزید چون توش آب میریزید، این باعث میشه که نمکش کم بشه دیگه. یه کوچولو هم من پاپریکا میزنم، پاپریکای شیرین، پودر پاپریکای شیرین و همینقدر بسته دیگه. حالا بهش آبش رو اضافه میکنیم. ببین بریزید دیگه آب، چون این عدس به خودش آبو جذب میکنه و نگران نباشید، خود سیب زمینی و عدس هم لعاب میندازه. به نظرم الان فعلا بس میاد. الانم درشو میذاریم واسه خودش نیم ساعت تا 40 دقیقه بپزه، دیگه باهاش کاری نداریم تا آخرش ما ببینیم نمکش اندازه هست یا نه. معمولا کمه، باید یکم اضافه کنیم و لیمو هم بهش اضافه میکنیم. بریم سراغ بعدی که بعدی قراره یه غذای سالم دیگه باشه. من میخوام امروز بادمجون شکمپر، ولی این سری به سبک سالمتر، یعنی بدون روغن رو درست کنم و با پروتئین زیاد. ببین بادمجونای من خیلی دیگه داغون شدن چون توی یخچال بودم، ولی ما از همون استفاده میکنیم و ما معمولا چیزی رو دور نمیریزیم. بادمجون رو یکم بازش میکنم اینجوری، این یکی هم همینطور. بادمجون رو با احتیاط باز میکنم، نمک رو بزنم، میذارمش توی ایرفرایر 20 دقیقه باید بپزه، یکم نرم بشه. کاملم نمیخوام بپزه، فقط یه کوچولو نرم بشه. ببین تا بادمجونه داره درست میشه ما 300 گرم مرغ نیاز داریم.
چرا 300 گرم؟ چون من 2 تا بادمجون دارم و میخوام 2 وعده درستش کنم و تا جایی که میشه مرغامو میخوام ریز خورد کنم که هم راحت جا بشه داخل بادمجون و همین که خب وقتی ریزه خیلی زودتر میپزه دیگه، وقتمون رو واقعا نمیگیره. این 300 گرم مرغ ما که ریز خورد شده، میریزمش توی این ظرف. برای ادویه یکم بهش زردچوبه، مثل همیشه فلفل سیاه، نمک، ترخون نیاز داریم. ترخون خیلی خوشمزش میکنه. همینقدر بسه. مرزم میریزیم توش و همینطور نعنا. خب یک کوچولو هم من میخوام جعفری تازه رو خورد کنم و بهش اضافه کنم. حالا اگر شما خوش شده شو داشتید، اینم میتونید خوش شده اضافه کنید. ببین به همین اندازه خورد بشه کافیه. دیگه اونقدر هم نمیخوایم ساتوری بشه دیگه. اینم اضافه میکنیم بهش. حالا اینو با هم مخلوط میکنیم حسابی تا مزه ها قشنگ به خورده هم بره و مزه بگیره، بوی مرغ هم بره، از بین بره. یه چیزی که الان یادم افتاد، من یادم رفته بود به این اضافه کنم، پودر سیره. بذار بیارمش اضافه کنم. خب من پودر سیرم هم آوردم، ولی چون به این مرغ من دیگه پیاز نمیزنم، خیلی مهمه که یه کوچولو پودر سیر بزنید که بوی زهم مرغ رو بگیره. این گفتن بوی زهم که خیلی واسه من سخته. چه کلمه سختیه این، ولی یه کوچولو بهش بزنید دیگه. خب اینا هم قشنگ با هم مخلوط شدن و این آماده شده. بریم یه سر به بادمجونمون بزنیم ببینیم در چه حاله، چون فکر میکنم اینم الان پخته شده باشه. آره عالی. ببینید ناکن قشنگ نرمه، ولی یکم دیگه جا داره بپزه، ولی ما این یه ذره رو نگه میداریم واسه زمانی که با مرغم میخواد یکم بپزه. الان کافیشه به نظرم. یه کوچولو این واسه خودش خنک شه تا مرغامون هم بپزیم. الان دیگه این مرغ رو میریزم داخلش که اینم برای حدوداً 10 دقیقه بپزه و کافیشه. خب اینم 10 دقیقه میذارم ایرفرایر. فکر میکنم کافیش باشه 10 دقیقه، چون میزان مرغی که توش داشتیم هم زیاد نیستش. این از مرغمون 5-6 دقیقه بیشتر نگرفت. میبینی چقدر خوب پخته، خیلی هم خوشگله و خیلی هم خوشبو. حالا من اینو میذارم کنار، چون میخوام یه سس خیلی ساده و خوشمزه و کم کالری درست کنم به اندازه یه قاشق رب. یک کوچولو هم نمک، یه ذره‌ام آب جوش بهش اضافه میکنم، خیلی کم، که فقط اینو نرمش کنه. دقیقا ما یه همچین چیزی میخوایم، کافیشه. حالا ما این بادمجونامون که قشنگ پخته، قشنگ نه ولی تقریبا خوب پخته. شدم بعد سس بزنیم داخلش. این سسه که درست کردیم و میمالیم داخل بادمجون، همینطوری بمالید داخلش که این طعمش به خوردش بره، یکم ترشش کنه. برای اینم میزنم. نصفشو زدم به این، نصفشو به اون یکی. مرغم قشنگ به صورت مساوی تقسیم کردم که برای هر کدوم به یک اندازه باشه. ببین بادمجونام یه کوچولو کوچیکتر از اون چیزیه که همیشه درست میکنم. شاید واسه حجم این مرغ زیاد کافی نباشه، ولی ما به زورم شده جاش میدیم، چون که بعد اون پروتئینی که میخوایم ما از این غذا بگیریم. ولی ببین بوش نمیدونی چیه، قشنگ دوست داری همین الان همشو بخوری. تا یه هفته فکر نکنم بکشه واسه آدمای شکمو. من اینا رو الان دوباره برمیگردونم توی ایرفرایر عزیزم
که این روزا خیلی ازش کار میکشم. ببین حدود 5 تا 10 دقیقه کافیشه، چون جفتش هم مرغ هم بادمجون تقریبا کامل پخته شده. من فقط میخوام اینا بیشتر با هم مزه ها قاطی شن. حواستونم بهش باشه، یعنی بعد 5 دقیقه حتما یه سر بهش بزنید، شاید کافی باشه. اینم از غذای دوممون. مونده فقط پختن کوکوامون. به همین راحتی نمیدونم، فکر کنم 20 دقیقه بیشتر، حالا شاید نیم ساعت. ما الان 2 تا غذا رو پختیم، داریم میریم سراغ سومیش و سومیش هم خیلی خوشمزه است. هم میشه غذا باشه، هم میشه اسنک باشه و خیلی هم راحته. دوباره 300 گرم مرغ نیاز داریم. من مرغا رو یه کوچولو ریزش میکنم، ریز که نه، تیکه های کوچیکتر میکنم، چون که میخوام بذارمش توی غذا ساز و یه کوکو یک دستی به ما بده دیگه. مرغا رو میریزم تو غذا ساز. یه دونه پیاز کوچولو هم میخوام، اینم وسط نصف، بذار 4 قسمتش کنم دیگه، اینم کوچولو باشه، میره تو غذا ساز راحت تر یک دست میشه. اینم میریزیم توش. 100 گرم پنیر کاتج اضافه میکنم. یه قاشق غذاخوری آرد ذرت. 2 تا هم تخم مرغ نیاز داریم. اینم دومیش. نمک رو بهش اضافه میکنیم. نصف قاشق چایخوری. زردچوبه. فلفل سیاه همیشه هستش دیگه. پاپریکای شیرین. یک کم هم پودر سیر، زیاد نریزید دیگه. اینو درشو میبندیم و میذاریمش با هم حسابی مخلوط بشن، طوری که یه ماده یه دست کوکو به ما بده. خیلی عالی میشه اگه من بتونم اینو ببندم. الان شد. ببین این کاملا یه دست و خوب پوره شد و موادمون آماده است. میریزمش توی یه ظرف تمیز. میبینی چقدر یه دست شد مادهش. ببین این حجم از مرغ و موادی که ریختیم برای 2 وعده کافیه و پر از پروتئینه و مهمتر از همه خیلی خوشمزه است این غذا. 10 دقیقه میذاریمش یخچال، همین خودشو بگیره، هم ما غذای قبلیمون رو تکمیل کنیم. اینم از بادمجون شکم پر سالممون بدون قطره روغن و پر از پروتئینه و مهمتر از همه سبزیجاتش هم توش هستش. ببین این 2 تا وعده غذایی به ما میده که هر کدومش حدوداً 300 کالریه. حالا شما کپشنم بخونید، دقیقاً کالری همه غذاها و پروتئینش رو واسهتون میزنم. قبل از اینکه بریم سراغ کوکو، میخوام یه سر به عدسیه بزنم. یه کوچولو میخوام بهش آب لیمو اضافه کنم. حالا یکم اینو با گوشت برقی بلندش میکنم، نه خیلی زیاد که بخواد همش پوره شه، یه کوچولو که لعاب بیشتری بهش بده. برای 20 دقیقه میره روی گاز تا کوکومون آماده میشه، اینم جا میفته. خب این از مرغمون که وقتی خنک شد این مواد مرغیمون قشنگ منسجم شده و خودشو گرفته و من الان ازش خیلی راضیم. من به 2 قسمت مساوی رو تقسیم میکنم این وسط چشمی و الان کار ما اینه که حدوداً 4 تا کوکو برای هر وعدمون درست کنیم. من یه کاسه آب آوردم که دستمو خیس کنم این کوکو به دستم نچسبه و حالتی که بهش میدم این حالت گرد خوشگلی میشه. یکی دستمو آب نزدم و چسبیده. الان بهتر میشه. بله یه همچین حالتی باید باشه. من این کاغذ روغنیارم آماده گذاشتم اینجا که بچینم توش و بعداً راحت بذارم داخل ایرفرایر. موادمون قشنگ یک دست شده و خیلی راحت میشه بهش فرم داد.
این مقدار مواد به ما 2 تا وعده با 5 تا کوکو نسبتاً بزرگ داد که قشنگ این حجم از مواد و کوکو ما رو سیر میکنه و کلی پروتئین داره و خیلی سالمه. هیچ روغنی هم استفاده نمی کنیم. این دوتا هم من گذاشتم توی فرایر رو برای حدوداً 1 رو تا 20 دقیقه میذاریم بپزه، ولی یه نگاهی بهشون داریم دیگه، یکم این ور اون ورشون کنیم ولی روغن نزنیم. هر 3 تا غذای ما کامل آماده شدن. 5 تا وعده خیلی خوشمزه، سالم، کالریش متناسب، پروتئین بالا، سبزیجات بالا، فیبر بالا، همه چی آماده برای اینکه شما یه هفته مخصوصا کارمندی رو از قبل برنامه ریزی کنید و این 3 تا غذای خوشمزه رو تو 5 تا وعده داشته باشین. دیگه هم قرار نیست نگران وعده دیگه‌تون باشین. این عدسی‌ها برای 3 تا وعده، چه صبحونه چه نهار چه شام، واقعا کافیه. حدوداً 250 تا 300 کالری داره. من کالری دقیقش رو حتما واسه همشون تو کپشن می‌نویسم، ولی واسه صبحونه واقعا عالیه. قشنگ میتونید بذارید توی یخچال 3 روزتون رو با عدسی شروع کنید. این کوکوهای مرغم واقعا بدون هیچ روغن، بیاد ببینید چقدر خوشگل شده. فقط هم خیلی خوب پخته، هم فرمش خوشگله. ببین داخلش هم ببین، مزهش هم خیلی خوشمزه است. مطمئنم این یکی واقعا لذت میبرید. کنارش هم هر سبزیجاتی که خودتون دوست داشتید میتونید اضافه کنید. من از بروکلی و ذرت استفاده کردم. اینجوری میتونید سبزیجاتی که نیاز دارن برای بدنتون، برای طول وعده هاتون آماده کنید و به بدنتون برسونید. 2 وعده ما بادمجون شکمپر داریم، 150 گرم مرغ برای هر وعده و بادمجون هم که خودش خیلی خوشمزه است بدون هیچ روغنی و ایرفرایر خیلی کمکمون کرد برای این همه غذای خوشمزه. اینم 5 تا وعده غذای سالم برای طول هفته‌تون. بخورید، لذتش رو ببرید. نظراتتون رو تو کامنت زیر واسم بنویسید. اگه خوشتون اومد لایکش کنید، واسه یکی از دوستاتون بفرستینش و اگه منو سابسکرایب ندارید خوشحال میشم سابسکرایب کنید. مرسی، تا بعد.